بچه‌ها این صدا که میشنوی شاید فکر کنین که شو تابلو توبولی میزنه. بچه‌ها این مسابقات ماراتون جایی که من کار میکنم اونیشپورته، من میخواستم شرکت کنم ولی خب بهتون گفتم اون سری متاسفانه نتونستم خودم ثبت نام کنم واسش، تایمش رد شده بود و الان اومدم به خاطر اینکه 3000 نفر شرکت کننده داره هیچی جا پارک نیست. الان ساعت 8:09 است، شبیه میاد 2-3 ساعت یه کنسرتش رفت جا پارک نه نیست و من الان یه نیم ساعت اومدم تمرین کنم جا پارک پیدا نمی کنم، چون با لباس ورزشی نشستم تو ماشین منتظرم که خالی شه. گفتم تا 20 و 10 دقیقه الان 29 دقیقه است، یه دقیقه وای میستم اگه خالی شد میرم پا میزنم وزنه. میریم که خونه کباب دنده آلمانی درست کنیم. خلاصه که خیلی خوشمان تشریف آوردید به کباب دنده آلمانی. یارو نکنه روبروی من دارم میدونن سمکنت از اینجا درام 3000 نفرش، من فکر کنم مثلا 2300 نفر شرکت کنند. بچه 3000 نفر شرکت کنندن خیلی هن، خیلی نگاه کن ووه. چقدر آدم فکر کن پشت چراغ قرمز همچین چیزی رو اجرا کنی. خونه واسه آشپزی همه چی داریم الا ایشون رو رفتم گرفتم آلوفولی یا همون میشه فویل آلومینیومی، اومدم اینجا و یه چیزی که گرفتم این آقایه یه دونش رو داشتم که استفاده کردم دادم و یعنی خالیشو پس دادم پرشو گرفتم. گاز دستگاه آب گازدار یا سودا درست کنه تو خونه تا 60 لیتر به من الان این آب گازدار میده. من خالی شدادم پرشو گرفتم 7.5 یورو شد و 7.5 8 یورو شد، حالت عادی 15 یورو میشه، 8 یورو میدی ولی تا 60 لیتر شما آب گازدار میتونی خونه درست کنی. حالا با این آب گازدار قراره که میخوام لیمونات درست بکنم امشب با شمیم با غذای خفنمون بخوریم. سامبیلی علیکم، به اصل اصل خیلی خوش اومدید، به اصل اصل خیلی خوش اومدید. بچه گلهای اصل اصل رو ببینید به کجا رسیده ان، درخچه های اصل اصلی کم کم دارن به سقفه ها دست میابند. این روستم یه خوره جاش چیزه تنگه و اینکه ای وای سقوط کرد، سقوط من در خودمه. آفتاب توی این چند وقت کم شده و هوا سرد شده و همین کفایت میکرد که این رفیقمون ناراحت بشن. اینو به آلمانی های غیره بگم، مثل کتی بگید قشنگ زبونشون آب میفته، دهنشون آب میفته، زبون که آب میفته دهنشون آب میفته، بخواد اینکه خیلی دوستش دارن. مثل اینکه مثلا به ما بگی آقا چنجه چه سی دست کباب بدن نه قشنگ. من خودم الان دیگه دهنم رو گفتم، خیلی غذای خفنیه، مرینیت شده است. اگر خود دنده رو بگیرید بعد میذارن 3 ساعت توی توی این فویل آهنی توی این رفیقمون که الان میخوام منم انجامش بدم ولی بدون اون حرکت، اگر خودش خامه خام باشه. این بر من این اتفاق قبلا براش افتاده، داشتم یه توتوریال آلمانی میدیدم، میذارن 3 ساعت توش بخار پس که یعنی عمیق پز بشه، اون مکس پخت بشه، بعد از اون میارن بیرون روش سس باربیکیو چیزی که الان این روش هست، سس باربیکیو، پودر پاپریکا، پودر سیره و مثلا یه خورده چاشنی تندت، پودرهای مختلف. بعد با سس باربیکیو همش میزنن روشو آمادهش میکنن که بره توی فر برای 50 دقیقه که دیگه اون روش هم سسش بپزه. این رفیقمون محل 3 ساعتشو گذرونده، من الان مرینیتش هم کردم، این فقط بره تو فر 50 دقیقه، ولی من میخوام آپگریدش بکنم و میخوام یه سری چیزا بهش اضافه بکنم و توی فویلم بپیچمش. چیزی که راجعش میگن اینا هم همینجور مستقیم میندازن تو فرم برای آماده مغازه است که آماده بکننش تو بخورنش. سری قبلی یه سری هم درستش کردم یادتون باشه، میخوام ولی این سری یه آپگرید ماه و محشر بهش بدم که طعمشو بیشتر بکنیم. بریم تو گارش. چیزایی که برای آپگرید در دست دارم الان، یکی این فویل است که میخوام من باز هم بپیچمش توی فویل، اینور این پودر که چه عرض کنم، اینو قبلا بهتون نشون دادم، اینو از مغازه آسیایی اگر رفتید حتما بخرید، به هیچ عنوان دیگه به سیر نیاز ندارید، برای یه مدت طولانی توی یخچال میتونید نگهش دارید، بی نهایت خوش عطر، بی نهایت مفید و یه خوردم شوره، یعنی یه حالت ترشی سیر نیست شور سیره، ولی واقعا عطر و بوی سیر و کامل واسه آشپزی خیلی محشره. دو تا دونه پیاز شارلوته دارم و این پیازای اینجوری بس معمولی هم میخوایم، یعنی میتونید استفاده بکنید. من میخوام اصلا اونو درشو باز کردم، دماغمو داره
بیریز بیریز میکنه، پول بی بردارم، میخوام یه خورده یه هوا تندش بکنم. و یه چیزی هم اینجا دارم دوستش دارم، نه این نه نه که ایتالیا رو یادتانه، این نمک ترافلیه، سال ال ترتوفو. آره نمک ترافلیه، یه خورده ریزه های ریزی توش، نقطه های کتولی از ترافل توشه، بچه ترافل داره. میخوام اینم یه خورده بهش بزنم، برم که سراغ اون رفیقمون بیارمش بیرون. اوف عظمت کارو ببین بچه، این تخفیف هایی که میزنن روش، این سی منفی 30%، این یعنی این که تازه تازه تو مغازه نیومده، ولی این الان انقضاش 13/6 و امروز تاریخ امروز 11/6، یعنی 2 روز دیگه تو مغازه میتونه باشه. حتی این تایم بگذره تو آلمان، از این تایم کلی وقت بعدش هم میتونی استفاده کنی. این قابل فروش و قابل یعنی قابل استفاده بر اساس مغازه است، و یعنی خود همینم هم همیشه بیشترش رو میشه استفاده کرد، ولی تا 2 روز دیگه حتی انقضا داره، باز هم آلدی نمیتونه به این راحتی بفروشتش، واسه همین قیمتشو میاره پایین. الان این 8.83 بود، من تقریبا 6 خورده پول دادم، ولی ببینید این دو تا دست منه، ببینید چه عظمتی داره این. خب این بازش بکنیم. اوف بچه ها یه چیز عجیبی عظیمه ها، نگاش کنید. خب من میخوام الان باش مشتمالش بدم، واسه همین قبل اینکه دستمو کثیف کنم پیازامو بیام اینور خرد بکنم، چون فقط پیازان که خرد باید بشن. راستی تا دارم الان پیازو خرد میکنم، فرم روشن میکنم دمای 100 درجه اول. خب بریم که آغاز به کار بکنیم. این از پیازام، بریم سراغ سیر. ببینیم من از سیر چقدر میزنم، انقدر کفایت هم میکنه، انقدر قویه این سیر که نمیتونید تصور کنید بچه، خیلی سیر کار درستیه. بریم برا پول بیبر. نمک ترافلی، یه بچه پودر کاری، یه خورده دیگه هم پودر پاپریکا دارم اینجا. این دیگه باید الان کفایت امن بکنه بچه ها. من اینو بازش بکنم چون الان دستم قراره کثیف بشه. خب بریم این رفیقمون اول با این آپگریدی که داریم ماساژش بدیم. این برش یه خورده اوف بویی را انداخت، سیر و عطویه. آها این الان این عطر صحیحه، ما اینو مخوام. خب این برش بچه ها اینو تا کردن، انقدر درشته، نگاش کنید اینو. شما اینجا رو نگاه کن، انقدر بزرگو مجبور شدم 2 لایه بندازم. نامو نامی حق از این ور تشریف خورده، بگید بیر جلو اینو ببین دوست من، اینجا اشکام که تو هم ببینی. یه دونم اینجوری میرم، این آلو فولیو اینه که قشنگ سریع میتونید چفتش بکنید. این وقت چفت بالا چفت شه، این هم بگیره رو. دوستم آماده است، دوستم میندازم رو توری، زیر توری هم اون سینیو میذارم، توی سینی هم آلوفولیه بذارید، به خاطر اینکه از توی این چربی کلی چکه میکنه، سینیتون رو میسوزونه، خیلی میتره که سینی خیلی کثیف میشه. خب اینم از سینی. رفیقم رو گذاشتم طبقه وسط، دمای بالا و پایین نه
حرارت بالا و پایین، دمای 100 درجه، سینیه که توش هم فویل بوده بوده هم زیر یعنی کف زمین که چکید بچه که اون تو روغن موغن ها چیزی نسوزه. تمام. این الان فکر میکنم دمای 100 درجه میخوام بذارم 2 ساعت بپزه. فقط فرقش اینه که این 2 ساعت زیاد، 1 ساعت و نیم که پخ با دمای 100 درجه، درش میارم بازش میکنم یه دورم بدون آلوفولیو میفرستم بره تو که کبابی بشه. یعنی اول الان یه خورده مغز پخته حسابی میخوام مغزشه بپزم، مغزشه. بریم 1-2 ساعت دیگه میرسم خدمتتون. دنبال شما هم بعد بریم کنسرت درش داریم. کلا یه بار استفادهش کردم، یعنی یه دور اوایلش، و به خاطر اینکه اشتباه استفاده کردم کلی گازشو مصرف کردم الکی موند. یه بعدش هم خونه کتی همش استفاده میکردم، یه اینو زیاد مصرفش نکردم. اول تمیزش میکنم قشنگ. هایفس بچه‌ای که ایرانن شاید نمیدونم، ولی آلمانیا عاشق آب گاز دارن، نه همشون ولی خب تعداد خیلی زیادشون آب گازدار فقط میخورن. و منم اوایلش، یعنی ما ایرانی ها همیشه اولش متنفریم، حالا شاید یه سری متنفر میمونم، ولی من از یه جایی بعد خیلی آب گازدار دوست دارم. ایزی کار میکنم. درود به روتون. رفتم خوارم آوردم بچه‌ها، نزدیک 1 ساعت و نیم 2 ساعته که این رفیقمون تو داره واسه خودش جا میفته، دیگه وقتشه فکر کنم میشه درش آورد. اون میزان روغن چکی کرده، همون داره روغنش تازه در اومده. اوف، بازگشایی بکنیم. سامیلی بله کموقشنگ بچه ها، بازگشایش نمی کنم، بلکه اینجوری گشایش می کنم. جانم چه عطری، وای قلب من رو تو داری اصلا اینجا باهاش چه بازی ها میکنی پسر. میذارم که بره برای کبابی شدن، برو بریم. حالا این لابولای کارم یه سری سبزیجات دارم. این سبزیجات هم البته یه ایدهی دارم، بذار این سبزیجات رو میذارم اون پایین که با روغنش بپزه. سب کن بچه، سبزیجات هم ریختم این زیرش که اگر روغن چک کنه این سبزیجات هم باش بپزه. میدادیم این تو بریم بالا. بعد حالا اینو این پایین شکلی سب کنیم، جیبا بازش کنی پایین و چفتش کنی. این دکمه یه رو بینی. حالا توی ظرف دیگه این سودا استریم چیزیه که داریم، این به قولی شهده هایی که داریم، این در نرم کنند نمیمونه. از توی منزه یه در میریزم این تو و یه خورم بهش لیمو اضافه میکنم. یه چیز جالبی که اصلا میخوام اضافه کنم بچه، این رو ببینید، اینا رو من این رو تازه خریدم، یخزدش هم هست توی هم آلدی هم روی تمام مغازه‌های یخزد اینا رو هم دارم. اینا خوراکن. یه 4 تا دونه از اینا یا 5-6 تا دونه از اینا میندازیم اون تو. و حالا نوبت یخه، چه یخه کاسه ای میندازیم اون تو. سودا رو با میکنیم و سودا رو اضافه میکنیم. چه شبت. بچه ها اگر چهره خواهرم خیلی برایتان خاص و عجیب هستش، به خاطر اینکه ساعت 10:45 شب و بالاخره غذای بنده آماده شده. یارو تو چیز کن، خواهرم تو هنوز تو جعبه کنسرت اولی قدی آقا قد قیزوزه. سفر پایین یوش کن. بالا اومد بیرون نگاش کن بالا. قبرس داشته باش، میخوام بریم برات قبرس رو بغل کنیم. قبرس میخوام بگیرم امشب. قبرس شوالی. گوشت رو ببین، این گوشت نیستش که. گفتی چند ساعت پختیش؟ الان 2 ساعت و نیمه. بلند میکنیم سمت دندهاش، میچرخونیمش که بتونیم راحت ببریمش. خیلی
خدای من شما اینو میگیری از اینجا گاز میزنی میری جلو از اینجا بزن برو جلو از گوشت چسبیده با استخون برو جلو دیگه بچه ها صبحتون بخیر بچه ها ساعت فکر کنم 12 شد دیگه من ساعت 11 نیم خواب بیدار شدم 70 روز خب من توی این رژیم عجیب غریبه من میزان گوشت اصلا به هیچ عنوان نخورده بودم خیلی سنگی و قشنگ انگار تریلی زیرم کرده بلند شدم تمام بدنم کرخت انقدر غذا خوردم و خیلی گوشت بود بچه ها خیلی گوشت بود قبرس مبرس نگیریم نه نقرس نه شاید انقدر به اون میگه قبرس خلاصه که خیلی عجیب غریب بود اشکال نداره بهش انرژی داریم من میخوام بریم باشگاه حسابی تمرین کنیم قبل اینکه بریم باشگاه هم ساز ریزی بزنیم شاوس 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 و آهنگای کاملا رندومش من الان یهو اصلا هوس احسان خواجه امیری کردم نمیدونم چرا خیلی این آهنگش زیباست به نظرم قشنگ آهنگشه برام هیچ حسی شبیه تو نیست کنار تو درگیر آرامشم همین از تمام جهان کافیه همین که کنارت نفس میکشم برام هیچ حسی شبیه تو نیست تو پایان هر جستجوی منی تماشای تو این آرامشه تو زیباترین آرزوی منی آدم واسه این که یادش نره و همه چی تمرین کنم یه خورده به هم نمیخونم ولی خب تمرین دیگه این فاصله اینا رو بعد تازه بچه این اوکوللهی متوسطه ازم خیلی میپرسید که برند اوکوللم چیه چجوری یاد گرفتم چیکار کردم و فلان اینا بچه ها یه توضیح سریع بدم من برای کسی که میخوان یاد بگیرن من اومدم آلمان و اوکولله خریدم از آمازون اینه دقیقا آره همینه ارزون ترین اوکوللهی آمازون رو گرفتم 19 یورو هنوز داره کار میکنه و صداش هم بی نظیره یعنی اوکولله ببینید کلا خرید ساز این شکلیه که به نظر من مخصوصا به کسایی که آماتور کار میکنم مثل من خودم آماتورم هنوز ارزون ترین سازی که میتونید رو بخرید یعنی واقعا صدایی که میخواهید رو در میاره و باش میتونید یاد بگیرید اصلا چیز گرون نخرید به هیچ عنوان پول هدر دادنه موقعی که کارتون واقعا حرفه‌ای شد راه افتادید میتونید آروم آروم بهترش بکنید من هنوزم که هنوزه تمام سازایی که دارم ارزون ترین سازایی بوده که میتونستم بخرم و هنوزم به نظرم به درجه نرسیدم که بخوام بهتر شدم اوکولل شاید یعنی دنبالشم که بگیرم اوکوللشون بد نیست فعلا وضعیتمون کجا یاد گرفتم بچه ها کلن من 7-8 تا آکورد بلدم A D E C G F با همین 7-8 تا آکورد تمام آهنگا رو میشه زن من دنبال آکوردای آهنگا میگردم الان جلو روم بود بر اساس آکورد الان با آکوردای A D M و C درست شده این آهنگ کلن حالا یه سری D هم توش داره اینم D البته این با همین در مجموع شاید 8 تا آکورد نشه تمام آهنگا رو میتونید یاد بگیرید بزنید اولش هم که اگه میخواین ریتم دستتون بیاد مثلا ریتم نزنید و بتونید بزنید آهنگ و صداش در بیاد با 60 هم برید پایین برام هیچ حسی شبیه تو نیست کنار تو درگیر آرامشم همین از تمام جهان من فقط دارم اونجا که آکورد بالا سرش نوشته نگاه کنید میتونید ببینید بر اساس اونجا که آکورد بالا سرش نوشته من میکشم میره پایین انگشتو ولی میتونید با ریتم هم بزنید دیگه برام هیچ حسی شبیه تو نیست کنار تو درگیر آرامشم اینجوریش هست بعد حالا مثلا ای پیشرفت میکنید دیگه این هست اینو
بدن میاد و یا مثلا تک استرینگ هست، مثلا میتونم این آهنگم همین الان بینش هم مثلا لابلای کار میکس کردم، اینجوری هم خوندم. همین از تمام جهان کافیه، همین که کنارت نفس میکشم. آکوردا یکیه، جوری که میزنم عوض میکنه. 6 و 8 ایرانی هم اینم خودم کشف کردم، اینم هست و اینم تازه یاد گرفتم. البته این خیلی چیز مهمی بود که من تازه یادش گرفتم، دو هفته است یادش گرفتم. این موضوع رو گیتارم خیلی خفنه، تمام شد همینه. یعنی واقعا هیچ، یعنی این تو این سبک اینجوری زدن اوکوللی که مثلا منم یکی دو تا آهنگ بیشتر بلد نیستم، اینا مال حرفه‌ای هست. من فقط آکورد میزنم، یعنی واقعا تک تکتون میتونید بزنید. حتی اگر اونقدر شم موسیقیایی ندارید، واقعا اوکولله چیزی که راحت میتونید با شروع کنید. من با اوکولله شروع کردم، بعد رفتم سمت پیانو. با تمام سازا رو میتونید با آکورد باش آهنگ بزنید. گیتار و اینا همه رو من به ساده ترین روش ممکنه اجرا میکنمشون، شما هم میتونید انجامش بدید. خب برم که برسم باشگاه. البته یه چیزی هم لابلای اوکولله یادم رفت بگم که آکوردها رو از کجا یاد گرفتم. آکوردها رو از خود یوتیوب یاد گرفتم. بزنید توی یوتیوب آکوردهای به انگلیسی بزنید، البته بزنید که یوکولله کورد بعد براتون میاره، یا بزنید بیسیک کورد، همه رو براتون میاره، به راحتی بهتون یاد میده. یعنی واقعا شما در عرض یه روز میتونید با اوکولله آهنگ بزنید و بخونید، اینقدر راحت. مطمئنم بهتون میگم. دمتون گرم که ما رو دیدید، ممنونم که ما رو حمایت میکنید، خیلی دوستتون دارم، خیلی ممنونم که هستید. امیدوارم که همونجور که شما به ما انرژی میدید، ما هم به شما انرژی بدیم. دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.